سلام خدمت دوستای عزیزم. امیدوارم که حالتون خوب باشه و هر جا که هستید شاد و سلامت باشید. به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. این هفته این لباس زیبای کودک رو براتون آماده کردم که یک کت پسرونه هستش که من از 4 تا کلاف 100 گرمی مارک ناکو استفاده کردم، الیت بیبی، و شماره رنگ هم 1986 هستش. میلی که استفاده کردم میل شماره 3.5 هستش و یک برای این قسمت جلو 6 تا دکمه استفاده کردم و برای این قسمت سرشونه ها 4 تا و 2 تا هم برای قسمت پشت لباس استفاده کردم. این لباس پشتش پیله داره، به این شکل هستش. این قسمت 2 تا پنس بافتم براش و 2 تا جیب داره. از قسمت پایین لباس بافته شده و به سمت بالا بافتم و بعد یقه لباس به این شکل هست و آستینش هم طوری بافتم که بتونین تا بکنید این قسمت رو. در این قسمت شما نیازی نیستش که مثلا خیلی حرفه‌ای باشید این لباس رو ببافید. کسایی که سر انداختن و بافت زیر و رو رو بلد باشن، اگر قدم به قدم با من پیش برن، میتونن در انتها این لباس زیبا رو ببافن و لذت ببرن. و کلا از بافت رکن تشکیل شده، یعنی مدل خاصی نداره و فقط تو بعضی از قسمت یقه و قسمت آستین هستش که 3 رج بافت ساده من بافتم برای تا زدن. بعد برای سرشونه ها اینا رو آماده کردم که 1 2 و یه دونم برای قسمت پشت 3 تا میشه. اینا رو بافتم و دکمه ها رو دوختم و به هم وصل کردم. قسمت جلوی لباس هم که 2 تا پنس میخوره، این قسمت و این قسمت، چیز خاص دیگه ای نداره. بافت بسیار ساده ای هستش و بسیار هم زیبا از کار در اومده و امیدوارم که شما هم با من همراه بشید و با هم شروع کنیم به بافتن. امیدوارم که خوشتون بیاد و لایک و کامنت و فراموشتون نشه و کانال من رو سابسکرایب کنید که هر هفته با یه لباس زیبای کودک در کنار هم باشیم. دوستان، برای بافت این لباس من از این کلاف استفاده کردم. مارکش ناکو هست، الیت بیبی، و شماره رنگش هم هست 1986. ابتدا جلوی لباس رو میخوام ببافم که جلوی لباس از 2 تا تیکه تشکیل شده که یه تیکه همون تیکه‌ای هستش که جا دکمه میخوره و تیکه دیگه که دکمه ها دوخته میشه، که ابتدا من با تیکه شروع میکنم که جا دکمه باید بزنیم. 50 تا دونه باید سر بندازیم که من 50 تا دونه رو سر انداختم و بعد به این شکل باید ببافیم. ابتدا 20 تا دونه از زیر می بافیم و بعد پنس ها رو شروع می کنم توضیح میدم. 2 تا، 3 تا، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19 و 20. 20 عددی که بافتم باید اینجا 4 تا دونه برای پنس بذارم. 1 2 3 4 تا. این دونه پنس به این صورت بافته میشه که میام 1 دونه رو از رو میبافیم، 1 دونه از رو، 2 تا از زیر، 2 تا از زیر و 1 دونه از رو.
پس 20 تا رو به صورت بافت رکن از زیر بافتم، 4 تا دونه برای پنس که اولین دونه پنس از رو بافته میشه، 2 تا از زیر و 1 دونه دوباره از رو و 26 تا دونه این قسمت هستش که جا دکمه میخوره توی این 26 تا. حواستون باشه، البته الان که نه. خب این 26 تا دونه رو به صورت بافت رکن میبافم. 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25 و 26. حالا رج بعد دوباره 26 تا دونه رو از زیر میبافم. همیشه بافت رکنه، کل لباس از بافت رکن تشکیل شده. 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 15، 16، 17، 18، 19، 20. خب 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26. دوستان اینجا توجه کنید، وقتی که رسیدیم این رج، رسیدیم به این 4 تا دونه‌ای که برای پنس هستش. ببینید این 2 تا دونه‌ای که برای پنس این وسط که همیشه به زیر بافته میشه، میمونه این دونه و این دونه کناریش که یک رج از رو هستش که رج رو بافتیم و یک رج از زیر هستش به شکل ساده. اما وقتی که به قسمت زیر میرسیم، یعنی این گندمی رو میبینیم، خب به صورت نرمال نباید از زیر ببافید. ببینید میایید یک دونه سوراخ از پایینش میگیرید، سوراخ پایین، قسمت پایین رو میگیرید میبافید. ببینید به این شکل میشه و این رو آزاد میکنید. این رو بهش میگم بافت سلانیک. و بعد 2 تا دونه وسط که گفتم باید از زیر بافته بشه و بعد این سمتش دوباره باید به شکل سلانیک بافته بشه، یعنی سوراخ زیرش رو میگیرید میبافید و بعد 20 تا دونه بعدی به شکل رکن و همه از زیر بافته میشه. برای این بافت من از میل شماره 3.5 استفاده کردم. خب اینا رو همه رو از زیر میبافیم به این شکل. همه رو از زیر میبافم و بعد بقیه رج ها تکرار همین 2 رج هستش، تکرار همین 2 رج هستش و من یه 2 رج دیگه براتون میبافم که پنس ها رو ببینید به چه شکل هستش. من نخم رو به این شکل میگیرم که برای حاشیه‌ام میخوام همش به صورت بافت رکن در بیاد. 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20. خب دوباره رسیدیم به 20. اینجا باید 26 تا ببافیم، درسته؟ 20، 21، 22، 23، 24، 25، 26. خب الان رسیدیم به 4 تا
دونه‌ای که برای بافت پنسمون هست. اینجا باید یک دونه از رو ببافیم، 2 تا دونه رو از زیر و یک دونه دوباره از رو. ببینید الان اینجا خودشون نشون میده. بعد بقیه دونه ها به صورت بافت رکن همش از زیر بافته میشه. به این شکل همه رو من از زیر میبافم تا رج بعد دوباره سلانیک رو بهتون بگم. خب اینا رو همه رو از زیر بافتم. دوباره اینها رو میبافم، بافت رکنم رو میبافم تا برسم به پنس. ببینید دیگه مشخص شده پنسامون. ببینید اینجا یه گندمی این سمت، یه گندمی این سمت که هر وقت به این گندمی رو برسید بعد بافت سلانیک انجام بدید. 1 2 تا هم از زیر میبافم، 2 تای وسط رو، این هم بافت سلانیک انجام میدم و بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. شما یعنی الان باید ما 45 تا بافت رکن ببافیم. ببینید الان 1 2 از این سمت روی کار رو باید بشمارید. ببینید الان 1 2 تا بافت رکن داریم، 45 تا بافت رکن که بافتیم باید جا دکمه بزنیم. خب دوستان الان ما 45 تا بافت رکن داریم و رسیدیم به جادکمه ها که جادکمه ها رو بزنیم. من الان اینو براتون سانت میگیرم، ببینیم چند سانت شده. دقیقاً 20 سانتی متر هستش. 20 سانتی متر که بافتیم. خب این قسمت این 20 تا دونه بودش و این 26 تا دونه ای که این سمته. ما جا دکمه ها رو باید توی این 26 تا دونه بزنیم. من این قسمت رو میبافم تا برسم به 26 دونه. خب الان این 20 تا دونه رو به صورت بافت رکن میبافم. 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 و پنسارم میبافم. یک دونه از زیر، 2 تا دونه از زیر، یک دونه از رو، 2 تا دونه از زیر و یک دونه از رو. الان رسیدیم به این 26 تا دونه که باید جا دکمه بزنم. ببینید 4 تا دونه از این سمت، 1 2 3 4 تا و بعد اینجا باید جا دکمه بزنم. 4 تا دونه هم از این سمت و این قسمت باید جا دکمه رو بزنم. یعنی میخوام 2 تا جا دکمه داشته باشه. خب الان برای زدن جا دکمه میایم، ببینید این 2 تا دونه رو، 4 تا دونه رو که بافتید، این 2 تا دونه رو به این شکل با قلاب میگیرم. این یک دونه کور کردم، این یه دونه رو به این شکل میگیرم. 2 تا کور بکنید کافیه و اینو روی میل میندازم. خب ما الان اینجا 2 تا کور کردیم، 2 تا دونه هم به این شکل ببینید سر میندازیم و سفتش میکنیم. 1 2 و بعد شروع میکنیم به بافت. اینا رو فقط باید سفت کنید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. ببینید ما الان 4 تا دونه اینجا احتیاج داریم دیگه. 1 2 3 4 تا. خب باید الان ما 2 تا دونه کور بکنیم. این میشه یکی، اینم میشه 2 تا. پس ببینید این یکی، این 2 تا، بعد دونه ای که میمونه میذاریم، میشه 1 2 3 4 5 تا. پس این یه دونه رو هم میبافیم.
از این سمت 1 2 3 4 5 6 تا دونه کافی هستش و مثل این سمت دوباره این 2 تا دونه رو به این شکل کور میکنیم. 1 2 تا. خب الان 4 تا دونه هم این سمت داریم. بعد اینا رو هم از زیر میبافیم. 2 تا کور کردیم، باید الان 2 تا دونه اضافه بکنیم این قسمت بالای جا دکمه رو، این 2 تا، و بعد شروع میکنیم به بافت. 1 این دونه اول رو بهتره که به این سمت ببافید. ببینید 1 2 3 4. خب این رج بعدش که این دیگه هیچ تغییر نداره و به شکل رکن همش بافته میشه. 2 تا 3 تا، شمارش هم احتیاج نداره. اینایی هم که اضافه کردید رو به همین شکل به زیر میبافید. فقط باید اینا رو محکم ببافید، یعنی سفت ببافید. خب همه رو از زیر به همین شکل میبافید. ببینید الان اینجا دکمه زده شد. من چون دکمه بزرگ میخوام بذارم، جا دکممون باید یکم بزرگ باشه. به این شکل حالا رسیدیم به این قسمت جا دکمه. اینا رو هم همون شکل میبافم از زیر 2 تا دونه. و بعد اینو سلانیک 2 تا دونه از زیر سلانیک و 20 تا دونه هم از زیر. اینم به این شکل تا آخر میبافم. باید الان بعد از اینکه جا دکمه رو زدیم 15 تا بافت رکن ببافیم و بعد میرسیم به برای حلقه آستین. پس بعد از اینکه این جا دکمه ها رو باز کردیم، یکی این قسمت و یکی هم این قسمت، باید بعدش 15 تا بافت رکن داشته باشیم و بعد به حلقه آستین میرسیم. الان این تیکه قسمت جلو رو من 60 تا بافت رکنم رو بافتم و الان باید قسمتی که برای حلقه آستین هستش رو من مشخص بکنم. میام از این قسمتی که 20 تا دونه هست، از این قسمت 2 تا دونه باید کم بکنیم. ببینید این 1 دونه و این هم 2 تا دونه. 2 تا دونه این قسمت برای جای حلقه آستین هستش و بعد بافتمون رو ادامه میدیم به این صورت. پنسا رو به همون شکل میبافیم و بعد تا انتها این بافت رو انجام میدیم. خب پس اینجا من 2 تا دونه کم کردم، بافت رو بافتم. حالا یک رج دیگه باید برگردید و دیگه کار خاصی انجام نمیدید. این رو توی میلی نگه میداریم تا تمام تیکه ها که آماده بشن. اینها رو باید به هم دیگه وصل بکنیم. پس باید یک رج دیگه رو ببافید. فقط همین کار رو میکنید و این رو توی میل یدک یا همین میل رو میتونید اگه میل زیاد دارید تو همین میل باشه، این رو به این صورت کنار میذارید و تیکه های بعد رو که آماده بشه من توضیح میدم که چطور باید اینها به هم دیگه وصل بشه.
خب الان تکه دوم قسمت جلو رو میخوایم ببافیم که این هم 50 تا دونه باید سر بندازیم. دقیقا مثل تکه اول بافته میشه، با این تفاوت که در اون قسمت ابتدا ما 20 تا دونه رو از زیر بافتیم، پنسمون رو زدیم 4 تا رو و بعد 26 تا دونه رو، ولی الان باید 26 تا رو اول به صورت بافت رکن ببافیم و بعد 4 تا پنس و بعد 20 تا دونه رو ببافیم. چون که این 26 تا دونه ای که قسمت اول تکه اول جا دکمه زده بودیم اینا روی هم قرار می گیرن، به همین دلیل اونجا با 20 تا دونه شروع کردیم، اینجا با 26 تا دونه شروع می کنیم و دقیقا همون کارهایی که اون قسمت انجام دادیم رو اینجا انجام میدیم. شروع می کنیم 26 تا رو از زیر می بافیم، 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23، 24، 25 و 26. این 26 دونه رو که بافتیم میایم این 4 تا دونه بعد برای پنسمون رو در نظر میگیریم، یه دونه از رو میبافیم، 2 تا از زیر و بعد یک دونه از رو میبافیم و این 20 تا دونه رو هم بافت رکن، یعنی همه رو از زیر میبافیم. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19 و 20. رج بعد این 20 تا دونه دوباره بافت رکن هست، 2 تا، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12، 13، 14، 15، 16، 17، 18، 19، 20. 20 تا که بافتیم میرسیم به این 4 تا دونه. ببینید اولین دونه به صورت گندمی اینجا و اینم چهارمین دونه به صورت گندمی هستش که این رو باید به صورت بافت سلانیک بزنیم، به این صورت که داخل این دونه نمی کنیم، میایم داخل سوراخ زیرش میکنیم. ببینید به این شکل و بعد این رو خارج میکنیم. این 2 تا دونه هم که همیشه از زیر بافته میشه و این رو هم دقیقاً بافت سلانیک به این صورت میزنیم و بعد بقیه دونه ها که همون 26 تا هستش از زیر و همون بافت رکن ادامه میدیم. من این رج رو ببافم. شکل بافته میشه و بعد بقیه رج ها تکرار همین 2 رج هستش، فقط شما باید
فراموش نکنید که این دوتا دونه‌ای که این قسمت هستش به این سمت باید حتما به صورت سلانیک ببافید، خب که برجستگی پنسمون رو به ما بده. خب الان میاید 60 تا دیگه این قسمت که جا دکمه احتیاج نداره، باید 60 تا بافت رکن داشته باشیم، یعنی اینها رو همینطور میبافیم تا اینکه به ما 60 تا بافت رکن بده و بعد میرسیم به حلقه آستین. تکه دوم قسمت جلوی لباس رو دقیقا مثل تکه اول که 60 تا بافت رکن انجام دادیم، من الان 60 تا بافت رکنم رو بافتم و در این قسمتی که 20 تا دونه هستش 2 تا دونه کم کردم و بعد یک رج به این شکل بافت رکنم رو انجام دادم و این تکه رو هم مثل تکه قبل توی یه میله یدک میذاریم که در انتها تکه ها رو بتونیم به هم دیگه وقتی کامل شدن همه تکه ها به هم دیگه باید وصل بکنیم و قسمت بالای لباس رو ببافیم. برای قسمت پشت لباس 90 تا دونه سر میندازیم. من الان 90 تا دونه سر انداختم و باید به این صورت ببافیم. 34 تا دونه رو از زیر میبافیم. این قسمت هم یعنی بافت رکن هستش، هیچ فرقی نداره. ببینید 34 تا این سمت 34 تا اون سمت به صورت رکن بافته میشه. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34. ببینید تقسیم بندیمون چجوری هستش. این 34 تا این سمت، 34 تا هم این سمت هستش و این 20 تای وسط در واقع 20 تا دونه ای هستش پیله پشت لباسمون هست که اول ویدیو بهتون نشون دادم. این 20 تا دونه خب میاید یک دونه رو از رو 34 تا رو که بافتید از زیر، یعنی بافتمون رکن هستش و همیشه از زیر بافته میشه، میاید یه دونه از رو میبافید خب به این صورت و بقیه دونه ها 20 تا رو از زیر میبافیم. یک 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. این 20 تا دونه از زیر و یک دونه از رو میبافیم و بعد دوباره اینجا 34 تا دونه هستش که باید از زیر و بافت رکن هست. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34. پس ببینید تقسیم بندیمون چطوری شد. 34 تا دونه رو از زیر بافتم، یک دونه از رو بافتم. این 20 تا دونه برای پیله در نظر گرفتم، از زیر بافتم و بعد یک دونه از رو بافتم. 34 تا دونه از زیر بافتم. حالا رج بعد به این شکل هستش که دوباره شما 34 تا دونه رو از زیر میبافید. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34. این 34 تا دونه خب بافت رکنه بافتم. الان اینجا نگاه کنید، این یه دونه دونه‌ای بودش که گفته بودم از رو ببافید که این قسمت از زیره. بعد اینو به شکل سلانیک ببافید، یعنی اینکه دونه رو داخل این میل رو داخل این دونه نمی کنید، داخل قسمت زیرش می کنید، سوراخ زیر می کنید، به صورت سلانیک بافته میشه و بعد بقیه دونه ها از زیر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 تا دونه برای پیله رو بافتم از زیر و حالا رسیدم به دونه‌ای که باید این قسمت از سلانیک ببافیم. نگاه کنید، اینو زیر میزنم ببینید و بعد دوباره دونه های بعدی 34 تای بعدی از زیر بافت رکن انجام میدم. برای قسمت پشت باید شما 55 تا به صورت رکن داشته باشید، یعنی از سمت رو که نگاه میکنید 55 تا بافت رکن باید داشته باشید و بعد پیله رو باید درست بکنیم که این قسمت رو من ببافم، این رج رو. پس این قسمت به همین شکل که قسمت پیله رو بهتون گفتم چجوری بافته میشه. این قسمت که میرسید باید این دوتا دونه هایی که از زیر هستش رو به صورت سلانیک ببافید و بعد 55 تا بافت رکن که داشتیم پیله رو شروع میکنیم به زدن. قسمت پشت رو گفتم که باید 55 تا بافت رکن ببافیم. الان 55 تا بافت رکن داریم و باید پیله ها رو اینجا درست بکنیم. 20 تا دونه وسط رو گفته بودم که برای پیله هستش. ببینید این 10 تا دونه با 10 تا دونه از این سمت با هم دیگه وصل میشن و 10 تا دونه این قسمت با 10 تا دونه از این قسمت به هم وصل میشن و این وسط پیله ما درست میشه. خب ما 34 تا دونه اینجا داشتیم، 25 تا دونه رو میبافیم، 9 تا دونه از این قسمت و این دونه وسط رو هم که برای پنس بود رو جزء این دونه ها قرار میدم و میشه 10 تا. پس با یک میل دیگه من این 10 تا دونه رو میگیرم برای درست کردن پیله.
ببینید 25 تا رو به شکل نرمال بافتم، یعنی بافت رکن، و الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و یه دونه هم این بافت رو میندازم اینجا. این میشه 10 تا دونه ای که از این سمت هستش. ببینید به این شکل این رو میارم با این 10 تا دونه با هم دیگه، ببینید به این شکل اینطوری. حالا نخمون این سمت هستش، یک دونه از سمت بافت های رو و یک دونه از بافت زیر رو با هم دیگه به این صورت، ببینید یک دونه از این و یک دونه از این رو میگیریم و دونه رو در میاریم، این دوتا رو در میاریم، ببینید به این شکل. بعد سفتش میکنیم. بعد دوباره یک دونه از این و یک دونه از بافت زیری رو به این شکل در میاریم و بعد سفتش میکنیم. به همین ترتیب این 10 تا دونه رو به این شکل درستش میکنیم، یک دونه از این میل و یک دونه از این میل و این رو دوتا رو در میاریم. تا انتها من نشونتون میدم. یک دونه از این میل، مواظب باشیم در نره، یک دونه از این دونه رو میکشم بیرون، ببینید دونه رو میکشم بیرون و این دوتا دونه رو خارج میکنم. یک دونه از این، یه دونه از این کشم بیرون، یک دونه از میل رویی، یه دونه هم از این سمت. کلا این 10 تا دونه رو به این شکل برای این قسمت انجام میدیم. پیله نصف پیلمون رو اینطوری درست کردیم. خب دو تا دونه مونده، یه دونه از این، یک دونه از این، دو تا دونه رو در میاریم و دونه آخر رو هم به همین ترتیب میگیریم. ببینید الان این قسمت به این شکل شد. خب حالا این سمت رو هم به همین صورت باید درست بکنیم. نگاه کنید دوباره 10 تا دونه، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا دونه. خب به این شکل اینو در میارم. این 10 تا دونه این سمت رو هم از این سمت به همون شکلی که اینا رو بافتیم این رو هم انجام میدیم. یعنی یک دونه، ببینید این 10 تا دونه میره زیر، این 10 تا دونه برای این قسمت رو قرار میگیره، چون که باید این پنسا رو باشه. بعد دوباره یک دونه از میل سمت رویی، یک دونه از میل سمت زیر میگیریم، دوتا رو یکی میکنیم و دوتا دونه رو خارج میکنیم، اینو به این شکل میگیریم و سفت میکنیم. دوباره یک دونه از این سمت، یک دونه از این سمت، دوتا دونه رو خارج میکنیم. به همین ترتیب این 10 تا دونه رو هم کور میکنیم و پیلمون درست میشه. پیله ها رو یک کمی باید برای درست کردن پیله یکم یواش انجام بدیم که این دونه ها در نره.
یک دونه از این، یک دونه از زیر. ببینید میگیریم، نخ رو در میاریم، یک دونه از رو، یک دونه از زیر تا 10 تا دونه تموم بشه. کار خاصی نداره، کلا به همین شکل برای پیله درست کردن هست. خب کلا یه دونه مونده، این دونه آخر رو هم یه دونه از این و دونه آخر رو هم میگیریم و به این شکل دوتا رو خارج میکنیم. نگاه کنید پیلمون رو، به این شکل در اومد. خب حالا این میل رو کنار میذاریم و بقیه دونه ها رو به شکل نرمال خودش میبافیم. به این شکل بافته میشه. اینو من یک کنار بذارم. به همین شکل رو ساده میبافیم، ساده که نه به شکل رکم ادامه میدیم بافتمون رو تا من این قسمت وسط که دوباره باید 2 تا پنس درست بکنیم رو بهتون نشون میدم. آن پیله ها رو ما درست کردیم. خب بعد این 2 تا دونه وسط پیلمون هست، این 2 تا باید تو رنج بعد با هم 2 تا یکی بشه، کور بشه، 2 تا یکی بشه. من الان این رو وقتی پیله رو درست کردم این رنج رو بافتم و بعد برگشتم. حالا رسیدم به این 2 تا دونه که باید این 2 تا دونه رو با هم یکی بکنید. ببین برای یکی کردن این 2 تا دونه وسط از این سمت به این صورت 2 تا رو یکی بکنید. خب به این شکل 2 تا یکی میکنیم و بعد بقیه دونه ها رو به شکل بافت رکن میبافیم. به شکل بافت رکن اینا همه بافته میشه. اینو بافت رکن میبافیم، دوباره بافت رکن برمیگردیم به این قسمت پیله که رسیدیم باید پنسامون رو باز بکنیم. حالا من بافت رکنم رو انجام دادم، رسیدم به این وسط. ببینید 31 دونه بافتم. خب 31 دونه ببافیم از زیر و بعد باید اینجا دوباره پنس درست بکنیم که این قسمت وسط ما 2 تا پنس احتیاج داریم. ببینید دقیقا مثل پنس های قبلی درست میشه. 31 دونه که بافتید یک دونه از رو میبافیم، 2 تا دونه از زیر. خب دوباره یک دونه از رو میبافیم، 2 تا دونه از زیر و یک دونه از رو. اینطوری ما 2 تا پنس اینجا درست کردیم و بعد بقیه دونه ها رو به شکل بافت رکن میبافیم و بعد رج برگشت رو هم بهتون بگم که دقیقا مثل پنس های قبلی هستش و بافت های دونه هایی که از زیر هست باید به شکل بافت سلانیک بافته شه که الان رج بعد رو من میبافم. همه رو از زیر میبافم. تا برسم به رج بعد. خب اینو میبافم.
نگاه کنید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 10 12 14 16 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31 دونه بافتم. خب الان رسیدیم به همون پنسایی که درست کرده بودیم. ببینید الان این دونه‌ای که از زیر هستش به شکل بافت سلانیک میبافمش، یعنی از اینجا وارد نمی کنم از سوراخ زیرش. و دو تا دونه بعدی که همیشه به زیر هستش دوباره یک بافت سلانیک دیگه اینجا داریم چون دو تا پنس داشتیم دیگه. بعد دو تا دونه از زیر هستش و بعد یه بافت سلانیک دیگه داریم. نگاه کنید الان من 1 دونه 2 تا و 3 تا بافت سلانیک داشتم. بعد حواستون باشه که تو این رشت 3 تا داریم و بعد بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. اینو از زیر میبافم. کلا باید الان ما 60 تا بافت رکن داشته باشیم. میشماریم به همین صورت میبافیم تا بافتمون برسه به 60 تا بافت رکن. الان من 60 تا بافت رکنم رو انجام دادم. اینجا پیله رو که درست کردم پنس ها رو به این شکل در اومده و بعدش مثل همین قسمت جلو که 2 تا دونه از این سمت کور کردیم و 2 تا دونه از این سمت و اون رو توی میله یدک گذاشتیم، قسمت پشت رو هم باید همین کار رو انجام بدیم. الان من این 2 تا دونه این سمت رو کور کردم و اینا رو انجام دادم، پنس ها رو بافتم و میرسم به قسمت پشت که اونجا هم باید 2 تا دونه کور بکنم و بعد دونه ها رو بگیرم توی میله یدک بذارم. خب پس 2 تا دونه از اون سمت کور کردم، 2 تا دونه هم موقع برگشت باید از این سمت کور بکنم. خب الان میندازم این سمت، این یه دونه و این هم 2 تا. خب بعد از اینکه این 2 تا دونه رو هم کور کردیم این رج رو تا انتها میبافیم و اون رو مثل همین قسمت جلو توی یه میله یدک میذاریم که در انتها بعد از کامل شدن تیکه ها اونها رو به هم دیگه وصل بکنیم و قسمت بالا رو ببافیم. دوستان عزیز الان رسیدیم به قسمت آستین. برای بافت آستین 44 تا دونه باید سر بندازیم که من الان 44 تا دونه سر انداختم که 20 تا دونه برای این قسمت، 20 تا این سمت و 4 تا دونه هم هستش که برای پنسا در نظر گرفتم که اول 20 تا دونه رو از زیر می بافم. ببینید 20 تا دونه از زیر می بافم و بعد پنسا رو می زنیم. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خب این 20 تا دونه رو از زیر زدیم. الان این 4 تا دونه. برای این 4 تا دونه مثل قبل یه دونه رو میزنیم، 2 تا زیر و 1 دونه از رو و 20 تای بعدی رو هم از زیر میبافیم. 1 2 تا
3 تا 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. خب قسمت رج بعد یعنی باید این قسمت سلانیکا رو بزنیم. این 20 تا دونه دوباره از زیر بافته میشه. 2 تا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. رسیدیم به پنسامون که اینجا ببینید یه گندمی این سمت یه گندمی این سمت به صورت سلانیک باید بزنیم، یعنی از اینجا رد نمی کنیم، از سوراخ پایینش دونه می گیریم. 2 تا دونه وسط هم که همیشه از زیر بافته میشه به این شکل. اینم که به شکل سلانیک باید بزنیم به این شکل و بعد 20 تای بعدی هم از زیر بافته میشه. خب الان باید 7 تا بافت رکن رو ببافیم. بعد من سانت میزنم بهتون میگم که چند سانت میشه. وقتی که 7 تا بافت رکن داشتیم از قسمت روی لباس از این سمت 7 تا بافت رکن که داشتیم باید به صورت ساده بافی رو انجام بدیم که بعد من سانت میزنم که چقدر بافتم. خب دوستان الان من بافت رکنم اون 7 تایی که گفته بودم رو بافتم. ببینید این قسمت روی لباسمون هست، آستینمون هستش، این برجستگی پنسمونه و الان ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا بافت رکن دارم که الان من متر میزنم که تقریبا شما 4 سانت ببافید کافی هستش. الان باید ما 3 رج ساده بافی داشته باشیم، یعنی 1 رج از زیر و 1 رج از رو. این 3 رج ساده بافی رو برای این انجام میدیم که مثلا وقتی که میخوایم لبه کار رو یعنی آستینمون رو تا بزنیم خیلی یعنی یک خط جدا کننده بیفته. خب الان من ساده بافی میکنم 1 رج از زیر، فقط همین 3 رج ساده بافی رو داریم و 1 رج از رو بعد ببافیم. این الان رج زیر، خب ببینید وقتی که 3 رج از زیرم میخوایم ببافیم، وقتی به پنسمون که برسیم همون روش رو تکرار میکنیم، یعنی پنسامون رو به همون صورت میبافیم. یعنی این الان از رو هستش، 2 تا از زیر و 1 دونه از رو و بقیه دونه ها رو از زیر میبافم. خب
بعد الان اینجا رجمون رو از رو میبافیم. من این 3 رج رو میبافم، برمیگردم. خب دوستان، الان من 3 رج رو ساده بافتم که به صورت یک خط جدا کننده میفته و وقتی که مثلا لبه آستین رو میخوایم تا بزنیم خیلی زیباتر و شیکتر میشه. خب وقتی که این 3 رج ساده رو بافتم، دیگه به صورت نرمال همون بافت رکنمون رو ادامه میدیم. الان من میام یک رج از زیر میبافم و بعد زیاد کردن آستین هست. خب اول یه رج بعد از ساده بافی یک رج از زیر می بافیم. یه رج از زیر رو می بافیم. بافت رکنمون رو شروع می کنیم و حواسمون باشه به پنسا که برسیم این پنسا تا انتها ادامه داره. سلانیک میزنم، 2 تا از زیر، بافت سلانیک، بقیه دونه ها از زیر، خب اینو انجام دادم. حالا از این قسمت باید دونه اضافه بکنیم. یک دونه از این سمت دونه اضافه میشه و یک دونه از این سمت. ما اول دونه رو اضافه نمی کنیم که حاشیه‌مون خراب نشه، یعنی این همینطور ادامه پیدا کنه. البته اینا برای دوخت استفاده میشه، ولی خب بهتر این هستش که از دونه اول استفاده نکنیم برای زیاد کردن دونه. اولین دونه رو ما به این شکل در میاریم و بعد شروع میکنیم به زیاد کردن. یه دونه نخ رو دور انگشت میپیچیم، به این شکل زیاد میکنیم. نگاه کنید الان یک دونه زیاد شد و بعد بافت رو همونطور ادامه میدیم. بافت رو به همون شکل، بافت های رکن به صورت رکن و پنسارم به صورتی که گفتم میبافیم و یک دونه هم در انتها باید اضافه بکنیم. به این شکل. خب این از رو بافته میشه، به پنسا رسیدیم، 2 تا از زیر و این دونه از رو. ببینید پنسمون رو و بعد دوباره بقیه دونه ها از زیر بافته میشه تا برسیم به یک دونه آخر که باید دونه اضافه کنیم. به این شکل. خب به یک دونه آخر که رسیدیم دوباره به همون شکل یک دونه اضافه میکنیم و دونه آخر رو میبافیم. این قسمت که دونه اضافه کردیم رو یه علامت گذار به این شکل بذارید. خب حالا هر 8 رج یک بار شما باید دونه اضافه بکنید، یعنی 8 رج ببافیم. خب بعد یک دونه این سمت، یک دونه این سمت، به همین روشی که الان انجام دادیم انجام میدیم تا دونه هامون برسه به 60 تا دونه. الان من 8 تا رج میبافم، برمیگردم.
ببینید دوستان، الان ما 3 تا رج ساده بافیمون رو انجام دادیم. بعد گفتم یک دونه باید از زیر ببافید که بافت رکن شروع بشه و بعد رج بعد دونه اضافه کردیم که علامت گذار گذاشتم و بعد گفتم 8 رج یک بار باید دونه اضافه کنیم. ببینید از اینجا میشماریم 1 2 3 4 5 6 7 8 8 رج بافتم، دوباره باید دونه اضافه بکنم. به همون شکل اولین دونه رو در میارم و بعد به این صورت دونه اضافه میکنم و بعد بافتم رو میبافم. بافت رکن دارم و 5 سام هستش. میبافم به این شکل. تا برسم به 5 سام. خب تو این قسمت بعد بافت سلانیک بزنم. 2 تا دونه وسط هم همیشه از زیر بافت سلانیک به این صورت و بعد بقیه دونه ها از زیر بافته میشه تا برسیم به یک دونه آخر به این شکل. به این صورت میبافیم و بعد اینجا یک دونه اضافه میکنیم. دونه رو اضافه کردیم، دونه آخر رو هم از زیر میبافیم. بعد دوباره علامت گذار میزنم اینجا دوباره علامت گذار رو میزنم که اینجا دونه اضافه کردم. ببینید خب و بعد دوباره 8 رج میبافم و بعد دوباره دونه اضافه میکنم، یه دونه این سمت یه دونه این سمت تا دونه هم برسه به 60 دونه. الان قسمت آستین رو من هر 8 رج یک بار دونه اضافه کردم، یک دونه سمت چپ و یک دونه سمت راست و این رو ادامه دادم تا رسیدم به این قسمت. ببینید 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 تا علامت گذار زدم، یعنی ما 16 تا دونه اضافه کردیم. اینجا دونه هم رسیده به 60 تا دونه و بعد از اینکه 60 تا دونه رسید 10 تا رج به صورت بافت رکن 10 تا رج بافتم. بعد 2 تا دونه از این سمت و 2 تا دونه از این سمت کور کردم و دیگه کار دیگه ای انجام ندادم و اون یکی آستین رو هم به همین شکل انجام دادم، بافتم و اندازه هم شده. حالا باید کل تیکه ها رو به هم دیگه وصل کنیم. 2 تا آستین هستش، یک قسمت تیکه جلو هست که بدون جا دکمه، یک قسمت جلو که با جا دکمه هست و قسمت پشت رو بافتیم. الان این تیکه هایی که آماده کردیم رو باید به هم دیگه وصل بکنیم. ببینید برای وصل کردن این قسمت ها اول باید قسمت جلو که بدون دکمه هست رو بذاریم، وارد میل بکنیم و بعد آستین رو وارد میل بکنیم، قسمت پشت و بعد آستین بعدی و بعد اون قسمت جلو که جا دکمه داره. فقط بعد حواسمون باشه این قسمت ها رو که به این صورت وارد میل میکنیم قسمت جلوی لباس باید به سمت ما باشه، یعنی این قسمت ها قسمت روی لباس قسمت روی لباس باید به سمت ما باشه، یعنی به این صورت. ببینید اول قسمتی که بدون جا دکمه هست رو باید وارد میل بکنیم و بعد یک دونه آستینا رو میبینید اینا قسمت روی لباس هست و بعد از آستین باید قسمت پشت رو وارد میل بکنیم، قسمت پشت لباس و بعد آستین بعدی وارد میل میشه و در انتها
قسمت جلو، اون قسمتی که دکمه داره، وارد میل میشه. الان به همون صورتی که توضیح دادم تیکه ها رو، دونه هاشون رو وارد میل کردم و الان یه همچین شکلی داریم، یعنی لباس ما تقریبا مشخص شده. ببینید این آستینش هستش، این قسمت جلو و اینم آستین بعدی و این هم پشتش، که الان باید ببینید توی 4 جا یه دونه این قسمت باید به هم وصل بشن، یکی این قسمت و یکی این و این قسمت، یعنی در 4 جا که آستینا هستش ما باید اینا رو به هم دیگه وصل بکنیم، که الان شروع میکنیم به وصل کردن اینا. که این قسمت باید یه پنس اینجا بزنیم، این قسمت هم همینطور و برای این دوتا قسمت هم همینطور پنس درست میکنیم و وصل میکنیم. الان باید این تیکه ها رو ببافیم و این قسمت ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. من از این قسمت اول، این تیکه جلو که بدون جا دکمه هستش، شروع کردم به صورت بافت رکن، پنسم رو هم زدم و الان 2 تا دونه مونده تموم بشه. ببینید میبافم تا 2 تا دونه آخر. ببینید 2 تا دونه از این قسمت، 2 تا دونه از این قسمت که میشه 4 تا برای پنسمون در نظر میگیریم که مثل پنس های قبلی میبافیم. برای اینکه اولش اشتباه نکنیم من یه دونه از این گیره ها میزنم. خب این قسمت یه دونه از رو میبافم برای درست کردن پنس، یک دونه از زیر و این قسمت رو هم باید بعداً گره بزنیم. یک دونه از زیر میبافم اینجا و یک دونه از رو و بعد دوباره یک دونه از اینها میزنم. این قسمت الان این 4 تا شد پنس ما که دقیقا مثل پنس های قبلی بافته میشه و میتونید این نخی هم که از قبل هستش رو با این گره بزنید تا محکم بشه و بعد در انتها تمام این نخهای اضافی رو باید با سوزن وارد بافت بکنیم و به صورت مخفی بدوزیم. رو الان همینطور من گره میزنم که اینا سفت بشه. خب بعد دوباره بافتم رو ادامه میدم تا برسم به این 4 تا دونه که دقیقا مثل همین بافته میشه. خب اینا رو همه رو از زیر میبافم. به این شکل. اینا همینطور به صورت بافت رکن بافته میشه. پنس ها سر جای خودش هست به همون شکل که گفتم میبافیم تا برسیم به 2 تا دونه آخر قسمت. این قسمت و این رجو میبافم کامل. وصل کردنش رو نگاه بکنید. خب الان رسیدیم به 2 تا دونه آخر این قسمت و 2 تا دونه هم از این قسمت. دوباره پنسمون رو درست میکنیم. یک دونه از اینا من میزنم. خب یک دونه از رو اینجا، یه دونه از زیر و از این قسمت هم این نخ رو بندازید اون سمت. یک دونه از رو، یک دونه از زیر و بعد دوباره یک دونه از زیر، یک دونه از رو و بعد این نخ رو اینجا سفت بکنید.
به این شکل گره بزنید دوتا. و بعد بافت رو دوباره ادامه میدیم، از زیر میبافیم بافت رکن و به پنسهای وسط هم که رسیدیم همونطور الان قسمت پشت هستیم. الان میرسیم به 2 تا پنسهای وسط، اونا رو به همون شکل میبافیم. پنسا به همون صورت بافته میشه، 2 تا از زیر، یه دونه از رو، 2 تا از زیر، یه دونه از رو و بعد ادامه بافت رو داریم. کار خاصی نداره اینجا. دوباره اینجا هم میبافیم تا برسیم به 2 تا دونه آخر این قسمت که دوباره باید با پنس اینا رو به هم دیگه وصل بکنیم با درست کردن پنسمون. ببینید الان هنوز مونده. الان رسیدیم به 2 تا دونه آخر. یک دونه از اینا من میزنم، یک دونه از رو میبافیم. ببینید یه دونه از رو، یک دونه از زیر و بعد این قسمت یک دونه از زیر. اینجا اینا رو به هم دیگه گره میزنیم، سفتش میکنیم، 2 تا گره میزنیم که محکم بشه و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. پس این علامت گذار رو زدم، یک دونه از رو بافتم، یه دونه از زیر، بعد دوباره یه دونه از رو، یه دونه از زیر، یک دونه از زیر و یک دونه از رو و علامت گذار بعدی رو هم میزنم به این صورت که دورش که ببافید دیگه نیازی به این علامت گذارا هم نیستش. پنسا خودشو نشون میده و مثل پنسای قبلی بافته میشه. این رو هم ادامه میدیم تا برسیم به این قسمت. این قسمت هم دقیقا مثل همین رو وصل میکنیم و تا انتها میبافیم. الان ما 4 قسمتی که باز بود رو به همدیگه وصل کردیم. ببینید 1 قسمت، 2 قسمت، 3 قسمت و 4 قسمت و 4 تا دونه این وسط هست که پنس درست کرده بودیم و علامت گذار گذاشتیم و حالا رج رو که میرسیم، ببینید زیاد شده دونه ها. وقتی که به رج رو میرسیم ما این پنسایی که از قبل بوده رو به همون صورت میبافیم. خب بعد از رج رو ما کم کردن داریم، یعنی من به این خاطر از رج رو تصمیم گرفتم کم بکنم که اینجا دونه های سلانیک مشخص میشه و علامت گذارم که گذاشتم 2 تا دونه از این قسمت پشت علامت گذارا و 2 تا هم از این قسمت باید کم بشه که الان شروع میکنم. این دونه ها رو به همون صورت شروع میکنیم به بافتن.
گفتم که پنس‌های قبلی به همون صورت بافته میشه. حالا از این قسمت دیگه کم کردن دونه داریم و دونه ها کم میشه. خب اینجا باید بافت سلانیک انجام بدیم. حواستون باشه از این قسمت ها کم نکنید، فقط قسمت هایی که علامت گذار زدیم باید کم بشه. این رو میبافیم تا به 2 تا دونه‌ای که نزدیک علامت گذار هست برسیم. نگاه کنید الان خب این 4 تا دونه پنسمون 1 2 3 1 2 3 4 تا دونه که برای وسط پنسه، این علامت گذار. این 2 تا دونه که رسیدیم باید این 2 تا دونه رو با هم یکی بکنیم. ببینید برای این سمت دونه ها رو از این قسمت نگاه کنید، به این شکل بگیرید، کور بکنید. خب این 2 تا رو یکی کردیم، علامت گذار رو میندازیم این سمت. بعد این الان دیگه پنسمون به صورت همون پنس‌های قبلی بافته میشه. اینجا بافت سلانیک داریم که باید 1 دونه از زیر بزنیم. ببین تو این دونه نمیزنیم، اینجا اولین رجه کمی باید دقت کنیم. ببین اینجا میزنیم. خب بعد این 2 تا دونه هم که خب همیشه از زیر بافته میشه، الان از زیر میبافیم. دوباره به دونه سلانیک رسیدیم، اینجا نه، این قسمت رو میزنیم، علامت گذار رو این سمت میذاریم و این 2 تا دونه رو الان باید کم بکنیم. این 2 تا دونه‌ای که این سمت علامت گذار هست رو باید به این شکل دونه ها رو درست بکنیم جهتش رو و 2 تا یکی بکنیم. به این شکل در اومد. نگاه کن. پس نگاه بکنید دوستان، تو از 2 تا دونه از این سمت علامت گذار کم شد، 1 دونه از این سمت کم شد، 1 دونه از این سمت و این 4 تا هم به صورت پنس بافته شد. الان رسیدیم به دومین قسمتی که علامت گذار رو گذاشتیم و دوباره کم کردن داریم که این رو هم دقیقا مثل قبل انجام میدیم. این 2 تا دونه که رسیدیم به این 2 تا دونه قبل از اولین علامت گذار رو به این شکل میگیریم و یکی میکنیم. الان 1 دونه اینجا کم شد، علامت گذار رو دوباره میندازیم و اینجا الان دونه سلانیک داریم. ببینید این قسمت میزنیم و بعد 2 تا دونه وسط هستش که از زیر بافته میشه به این شکل و بعد دوباره دونه سلانیک داریم که اینجا نه، این قسمت میزنیم و بعد علامت گذار رو میندازیم این سمت و 2 تا دونه جهت اینها رو تغییر میدیم، درستش میکنیم و بعد 2 تا رو یکی میکنیم و بعد اینجا رو همین قسمت رو به همین شکل میبافیم. به این 2 تا پنسای قسمت پشت که رسیدیم سلانیکامون رو انجام میدیم و این قسمت رو دقیقا مثل همون 2 تا قسمتی که براتون توضیح دادم 1 دونه از این سمت و 1 دونه از این سمت میبافید. این قسمت سلانیکا رو فراموش نمی کنیم و تا انتها میبافیم. الان من از این قسمت کم کردن ها رو انجام دادم و رج رو به انتها رسوندم. نگاه بکنید هر جا که علامت گذار بود 1 دونه از این سمت و 1 دونه از این سمت کور کردم، یعنی توی 4 قسمت 1 2 3 و 4 قسمت و رج رو که به انتها رسوندم. بعد برگشتم این قسمت که به صورت همینطوری بافت رکن و پنسا هست اونها رو بافتم و بعد این قسمت مثل پنسهای قبلی ببینید بافته میشه و
کم کردن از این قسمت نداریم. حواستون باشه فقط یک رج در میون کم میکنیم و رج هایی که بافت سلانیک داریم کم میکنیم. خب بعد این قسمت هم مثل اون پنسهای قبلی این دونه از رو بافته میشه، این دوتا دونه ها از زیر بافته میشه و این دونه از رو بافته میشه و بعد کار خاصی نداره این قسمت. تا انتها انجام میدیم تا برسیم به قسمتی که به این قسمتی که جا دکمه داره و الان 17 تا بافت رکن داریم اینجا و دوباره باید جا دکمه بزنیم. الان این رج رو من به همون صورت بافتم و الان توی این قسمتی که 26 تا دونه هست باید جا دکمه بزنیم. نگاه بکنید من 17 تا بافت رکنم رو انجام دادم و بعد جا دکمه بعدی رو باید بزنم. من الان براتون متر میگیرم از اینجا تا تقریبا 8 سانتی متره، یکم از 8 سانتی متر بیشتره. ببینید از اینجا متر زدم، از این قسمت متر رو زدم. هر 8 سانتی متر که ببافید باید جا دکمه بزنید. خب الان اینجا پنسمون رو من میبافم، یک دونه از رو، دو تا از زیر، یک دونه از رو. رسیدم به این 26 تا دونه که باید یک دونه جا دکمه دقیقاً اینجا بزنم، یک دونه اینجا بزنم. اول 4 تا دونه رو من از زیر میبافم، 1 2 3 4 تا دونه رو از زیر میبافم و بعد اینجا جا دکمه میزنم، دقیقاً مثل جا دکمه‌ای که قبلا زدیم با استفاده از قلاب. میام این یک دونه از این در میارم و بعد دونه بعدی رو به این شکل از توش در میارم، این شد یک دونه و بعد یه دونه دیگه به همین شکل نگاه بکنید از اینجا خارج میکنم و بعد این دونه رو روی میل میندازم، روی این میل میندازم و بعد الان 2 تا دونه کور شد دیگه، باید 2 تا دونه رو سر بندازیم با استفاده از انگشتم، 1 2 تا که اینها رج بعد به صورت بافت رکن از زیر بافته میشه و بعد این رو ادامه میدیم. بافتامون از زیر هستش، ادامه میدیم تا برسیم به 6 تا دونه آخر. ببینید 1 2 3 4 5 6 تا دونه آخر که 2 تا دونه رو کور میکنیم، 4 تا دونه این سمت باید بمونه که دقیقا مثل همون قسمت این دونه رو اولو در میاریم، دونه دوم رو به این شکل رد میکنیم، این یه دونه کور کردیم، الان اینم 2 تا و بعد دونه رو میندازیم روی این میل. خب 2 تا کور کردیم، باید 2 تا دونه هم سر بندازیم برای قسمت بالای جا دکمه، 1 2 و بعد این 4 تا دونه رو به این شکل میبافیم از زیر، 1 2 3 4 و بعد رج بعد دیگه بافت رکن داریم و باید کور کردن داریم. رج بعد یک دونه از این سمت علامت گذارها و یک دونه از این سمت، یعنی بافت سلانیکمون رو هم فراموش نباید بکنیم. ما وقتی که دونه ها رو اضافه کرد، دونه ها رو به هم وصل کردیم 273 تا دونه داشتیم. حالا که کم کردن ها رو یه رج در میون انجام میدیم باید 22 بار کم کردن ها رو انجام بدیم تا دونه های ما برسه به 97 تا دونه. الان لباس ما به این شکل در اومده و این قسمت پنسی که درست کردیم رو من انقدر بافتم که سانت میزنم. ببینید از این قسمت تا شروعش تقریبا 8.5 هستش و از قسمت پشت لباس من میشمارم که چند دفعه این رو کور کردم. نگاه بکنید یه سری برجستگی ها هست که از همون قسمت میتونید شما بشمارید. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 دفعه من کور کردم و باید 22 دفعه این کار رو تکرار بکنیم. الان رسیدیم به این قسمت پنس
این قسمت و این قسمت که الان بینشون یک دونه مونده. کور که کردیم الان رسیدیم به یک دونه که وقتی که ما میخوایم کور کردن رو ادامه بدیم، این پنسی که این قسمت جلوی لباس هست، این تیکه و این تیکه، تو این مرحله این پنس از بین میره و پنسی که ادامه پیدا میکنه تا سمت یقه این هستش. دقت کنیم که این رو به همین شکل ادامه بدیم. الان من این قسمت رو میبافم. خب این قسمت که بافت رکنه، دونه هامون باید برسه به 97 تا بافت یقمون رو شروع بکنیم. یعنی 22 دفعه که کور بکنیم دونه ها به 97 تا میرسه. هنوز 15 دفعه کور کردیم. دقت کنید که یک رج در میون هستش و رجی که به این شکل هستش، گندمی ها رو میبینیم، کور کردن رو انجام میدیم. خب الان این پنس و سلانیکمون رو بافتیم. 2 تا دونه از زیر. ببینید الان این قسمت یک دونه این قسمت مونده با قسمت سلانیک پنس با هم دیگه. این رو باید به این شکل دوتا رو یکی کنیم. به این شکل. تو این قسمت این پنس از بین رفت. از بین هنوز نرفته ولی چند دفعه دیگه که کور بکنیم تموم میشه. و بعد بافتمون رو انجام میدیم. اینجا سلانیک هستش. 2 تا دونه از زیر بافت سلانیک، این رو این سمت میندازیم و 2 تا دونه هم باید از این سمت کور بکنیم که جهتش رو تغییر میدیم به این شکل. این 2 تا دونه به این شکل کور میشه. خب فقط این رو بهتون گفتم. حالا بافتمون رو همینطور ادامه میدیم تا برسیم به 97 تا دونه. الان ما 22 دفعه کور کردیم، یک رج در میون این قسمت رو و دونه هامون رسید به 97 تا دونه. نگاه بکنید این قسمت که 26 تا دونه داشتیم اینجا شدش 24 تا دونه. این قسمت برای آستینمون 2 تا دونه باقی موند. اینجا 2 تا دونه هم این سمت باقی مونده. و بعد قسمت پشت لباس این سمت و این سمت پنسامون 5 تا دونه باقی مونده. در کل 97 تا دونه الان داریم. و بعد این پنسمون رو نگاه بکنید. بعد از چند رج کور کردن این پنس از بین رفت و پنسی که برای آستین هست ادامه پیدا کرده. بعد از 17 رج بافت رکن یا همون 8.5 سانتی متر بافتمون که انجام دادیم، سومین جا دکمه رو هم من زدم اینجا و بعد 1 2 3 بعد از آخرین جا دکمه 3 تا بافت رکن باید داشته باشیم. خب الان قسمت یقه لباس رو باید شروع بکنیم که برای این قسمت ابتدا 10 تا دونه ما کور میکنیم. 10 تا دونه از همون زیر. 1 2 3 4 این دونه در رفت میگیریمش. الان 4 تا کور کردیم. به این شکل میبافیمش. 4 5 6 7 8 9 10 تا کور کردیم و الان به همون شکلی که قبلا میبافتیم
میبافیم. یعنی بافت رکنمون رو اینجا میبافیم از زیر به پنسامون که رسیدیم به همون صورت دیگه این قسمت دیگه کور کردن نداریم. یعنی کلا دیگه به 97 تا دونه که رسید نیازی نیست که دیگه کور بکنیم. پنسامون دوتا از زیر، این از رو. فعلا اینا رو من میذارم باشه. و بعد این دوتا دونه که از زیر هست، یه دونه از رو، پنسا، دوتا زیر، یه رو، دوتا دونه هم این قسمت مونده بود که از زیره و بعد این قسمت از رو، پنسامون دوتا زیر، رو. به قسمت پشت رسیدیم، 5 تا دونه مونده از زیر میبافیم، 2 تا، 3 تا، 4، 5. این پنسای دوتایی رسیدیم، یه دونه از رو، 2 تا از زیر، یه دونه از رو، 2 تا از زیر، یه دونه از رو و بقیه دونه ها 5 تا از زیر. دیگه نیازی هم به اینا نیست، رج بعد برشون میداریم. یه دونه از رو، 2 تا از زیر، یه دونه از رو و بعد 2 تا از زیر. دیگه مشخص هستش که کدوما رو باید از زیر ببافیم، کدوما رو از رو، یعنی به صورت همون پنسایی که قبلا میبافتیم هست. 2 تا از زیر، بعد اینجا پنسمونه، یه دونه از رو، 2 تا زیر، یه دونه رو و بعد 24 تا دونه که مونده از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. خب حالا باید 10 تا دونه هم از این سمت کور بکنیم که دقیقا مثل همون سمت کور میکنیم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب الان 10 تا دونه از این سمت، 10 تا دونه از این سمت کور شد. دونه هامون باید 77 تا باشه. خب ببینید وقتی که یقه رو میخوایم ببافیم، اگر به همین روش شروع بکنیم اینجا به بافتن، بعد این لبه یقه به سمت بالا میره و ما میخوام یه مدلی ببافیم که یه کمی مثلا دایره مانند بشه، یقه لباس دو طرفش یه حالت گرد باشه
که هم قشنگتر به نظر برسه، همین که یقه خودش رو به سمت بالا نندازه، یعنی به سمت پایین باشه و قشنگتر وایسه. به خاطر همین باید اینجا یه روشی رو پیاده بکنیم. چه کار میکنیم؟ ببینید دونه هاتون رو به همون شکلی که میبینیم، مثلا مثل امورج قبل شروع میکنیم به بافتن. ببینید این دونه ها که رکن هست میبافیم به این شکل. خب بعد بافتایی که باید سلانیک بزنیم سلانیک زده میشه. این قسمت زیر بافت سلانیکمون رو میبافیم. من اینا رو در میارم. بعد این قسمت زیر بافت سلانیک، زیر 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 زیر. این قسمت بافت سلانیک، دوتا از زیر و این قسمت هم بافت سلانیک. بقیه قسمت ها رو میبافیم تا 3 تا مونده به دونه آخر. به این شکل بافتای سلانیک رو میزنیم. من این قسمت ها رو مجبورم که رجا رو براتون توضیح بدم که یه وقتی با من شروع کردید به مشکل بر نخورید این قسمت یقه رو. به خاطر همین رج به رج براتون توضیح میدم. خب دوباره بافت سلانیک داریم، دوتا از زیر بافت سلانیک برمیدارم و بعد دوباره از زیر بافت سلانیک، زیر بافت سلانیک، زیر بافت سلانیک. این قسمت رو هم میزنم، دوتا دونه از زیر این رو هم میبافم به این شکل و بعد اینو برمیدارم. ادامه میدم بافتم رو تا برسم به 3 تا دونه آخر که اون رو نمیبافم. نگاه بکنید. الان 4 تا 1 2 3 اینو نبافته تو همین میل میذارم باشه و من بعد برمیگردم دونه ها رو میبافم و اون سمت رو هم مثل همین سمت 3 تا دونه رو نبافته میذارم بمونه. شروع میکنم به بافت، سفتش میکنم. این رو هم به همون صورت میبافم، یعنی هر جا که پنسم باشه به همون صورتی که قبلا بود شروع میکنم به بافتن. نگاه کنید این از رو، دوتا از زیر، از رو. یه وقت برای اینکه اشتباه نکنید این قسمت پشت رو نگاه بکنید، جایی که گندمی ها هست که باید این قسمت از رو بافته بشه. زیر ببینید اینجا رو، زیر این قسمت رو، زیر این قسمت رو، زیر این قسمت از رو، اینا زیر. همینطور میبافیم بافتمون رو، زیر رو، زیر رو، زیر این 5 تا دونه‌ای که این سمت پنسا هستش. زیر اینجا رو، زیر 1 دونه از رو، زیر یه دونه از رو. یا دقیقا همون مثل پنسامونی که قبلا میبافتیم. رو، یه دونه رو، دوتا زیر، بعد زیر رو،
زیر زیر زیر. خب اینجا رو بوده، رو ببینید این همون گندمی هست دیگه، این قسمت بعد از رو بافته بشه. این رو هم میبافیم تا برسیم به 3 تا دونه آخر. 3 تا دونه آخر نبافته روی میل میمونه. خب الان 3 تا دونه نبافته این سمت، 3 تا دونه نبافته اون سمت هست. دوباره بر میگردیم. خب بر میگردیم، دونه هامون رو میبافیم تا برسیم به این قسمت که من بهتون بگم. الان این دونه ها رو من بافتم، این رژ رو بافتم، رسیدم به این قسمت آخر که 3 تا دونه از قبل نبافته روی میل گذاشته بودم. الان این بار 2 تا دونه اضافه میکنم، 2 تا نبافته میذارم و بعد بر میگردم. ببینید بر میگردم، این رژ رو هم میبافم. این رژ رو میبافم تا برسم به انتها و 2 تا دونه هم باید از این سمت بذاریم روی این میل بمونه. خب این رژ رو هم من بافتم. الان این قسمت رو هم مثل همون سمت باید 3 تا دونه از قبل گذاشته بودیم، خب 2 تا دونه هم باید دوباره بذاریم و بعد برگردیم. ببینید دوستان این کار رو تکرار میکنیم، دوباره این قسمت رو میبافیم، دوباره 2 تا دونه دیگه از این سمت برمیگردیم، 2 تا دونه از این سمت و این کار رو همینطور تکرار میکنیم تا دونه هایی که نبافته هستش در این سمت و این طرف کلا باید 9 تا دونه داشته باشیم. الان به همون صورتی که گفتم ابتدا 3 تا دونه، بعد بافتم برگشتم 2 تا دونه گذاشتم، دوباره بافتم برگشتم 2 تا دونه هام رسید، دونه هایی که نبافتم رسید ببینید به 3 4 5 6 7 8 9 تا دونه این طرف رسید و بعد دوباره این رو ادامه دادم. 2 تا دونه هم این سمت نبافته کنار گذاشتم، این سمت هم شد 3 4 5 6 7 8 9. الان 9 تا این سمت، 9 تا این سمت که نبافته هستش و حالا باید یه روش دیگه ای رو اینجا پیاده بکنیم. میایم وقتی که دونه های این سمت هم به 9 تا رسید، این قسمت رو به همون شکل میبافیم، یعنی پنسا رو به همون شکل، دونه های رکن رو به همون شکل شروع میکنیم به بافتن. پنسامون رو میبافیم، 2 تا زیر پنس، 2 تا زیر پنسمون، 2 تا زیر پنسمون، 2 تا زیر 5 تا زیر ببخشید بافت سلانیکمون رو، یعنی به همون شکلی که رچهای قبلی رو بافتیم هنوز پنسامون ادامه داره، میبافیم تا برسیم به 9 تا دونه ای که نبافته درون میل گذاشته بودیم به این شکل. ها میبافیم. الان ببینید 3 4 5 6 7 8 9 این دوتا رو میبافیم. خب الان ببینید این فاصله هایی رو که افتاده، اینا رو اگر من به شکل ساده ببافم اینجاها سوراخ میافته که من نمیخوام توی بافتم سوراخ داشته باشم و اضافه کردن هم نداریم. میایم چه کار میکنیم؟ از این قسمت، ببینید از این قسمت بافت رکن یک دونه بگیرید به این شکل. خب یه دونه اینطوری بگیرید روی میل بندازید. خب به خاطر اینکه میخوام اینجا سوراخ نیفته. الان بعد ما این 9 تا دونه رو ببافیم، بعد این رو با این دونه قبلیش
با هم دیگه یکی بکنید از این سمت. دیگه اینطوری ببینید سوراخ نمیفته. بعد دونه بعدی رو از زیر ببافید. دوباره اینجا رسیدیم به یه سوراخ. دوباره یک دونه اینطوری بگیرید، این دوتا رو به این شکل یکی بکنید. بعد دوباره دونه بعدی که سوراخ نداره میبافیم. دوباره اینجا یک دونه از این بافت رکنمون رو میگیریم به این شکل. این دوتا رو با هم از این سمت یکی میکنیم. بعد دوباره این رو میبافیم. دوباره رسیدیم به سوراخ، یه دونه از بافت رکنمون رو میگیریم، دوتا رو با هم دیگه یکی میکنیم، این رو زیر میبافیم. دوباره یک دونه از بافت رکن رو میگیریم و این رو از این سمت دوتا یکی میکنیم. حواستون باشه دونه هایی که میگیرید و نباید ببافید، چون ما دونه اضافه کردن توی این قسمت نداریم. الان نگاه بکنید به این شکل در اومد. خب بعد میایم اون سمت رو هم که 9 تا دونه داریم، باید همین کاری که اینجا انجام دادیم رو انجام بدیم. من میبافم، اون سمت رو هم براتون انجام میدم. این دونه ها خب از زیر بافته میشه. هنوز بافتمون رو باید همون شکلی که هست انجام بدیم، یعنی پنسامون رو هنوز نباید از بین نمیبریم. این رو بافته میشه، پنسا از زیر، یه دونه رو، دوتا از زیر، یه دونه رو، دوتا از زیر، رو، دوتا از زیر. این بافت رو ادامه میدیم تا برسیم به 9 تا دونه. این از رو، زیر، زیر، رو، زیر، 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 یه دونه از رو، چیز خاصی نداره، رو، زیر، زیر، رو، زیر، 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 زیر. ببخشید این از رو هست، ببینید، زیر، زیر، رو، زیر، زیر، رو، زیر، رو، زیر، زیر، یه دونه از رو، دوتا از زیره، یه دونه از رو. خب الان میرسیم به 9 تا دونه. زیر، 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 زیر. ببینید 3 4 5 6 7 8 9 رسیدیم به این 9 تا دونه. اینجا سوراخ هست، یه دونه از بافت رکنمون رو از این قسمت پایین به این صورت میگیریم و این دوتا رو با هم یکی میکنیم. دوباره این رو از زیر میبافیم، یه دونه از بافت رکنمون رو میگیریم، این رو از این سمت یکی میکنیم، این رو از زیر میبافیم، دوباره یه دونه از این بافت رو ببینید از این قسمت میگیریم، یکی میکنیم. این که جای سوراخ نداره، این قسمت رو هم به این شکل خب بعد اینو میبافیم، یه دونه دوباره از این سمت میگیریم و این دوتا رو هم با هم یکی میکنیم. خب الان این قسمت رو به این صورت انجام دادیم و از این قسمت به بعد دیگه نمیخواد که پنسام رو داشته باشیم، یعنی میایم فقط بافت رکن انجام میدیم. در کل باید 3 تا بافت رکن داشته باشیم. از اینجا شروع میکنیم به بافتن فقط از زیر میبافیم تا برسیم به 3 تا بافت رکن. الان 3 تا بافت رکنمون رو تموم کردیم. نگاه بکنید از اینجا 1 2 3 تا بافت رکن داریم. بعد از این قسمت باید 3 رج ساده بافی کنیم. ببینید
برای آستین من 3 رج ساده بافته بودم که مثلا وقتی آستین رو میخوایم تا بکنیم یه خط جدا کننده باشه و راحت تر این تا بخوره. برای قسمت یقه هم باید همین کار رو بکنیم. 3 تا رج بافت ساده انجام میدیم. الان نگاه بکنید، اینجا بافت زیر انجام میدیم، رج بعد رو و بعد زیر، و بعد از اون باید 20 رج دوباره رکن ببافیم که یقمون یکم ارتفاع بگیره که وقتی تا میکنیم زیباتر به نظر برسه. که همون 10 تا بافت رکن یا 20 رج رکن ببافید کافی هستش. و در انتها من میام و کور کردن بافت رکن رو میگم. الان اینجا 3 رج ساده بافی کردم و بعد 10 تا بافت رکن اینجا هست. ببینید یعنی 20 رج بافتم رکن که میشه 10 تا بافت رکن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. و بعد این رو از این قسمت کور کردم، کور کردنی که مخصوص بافت رکن هست، و یه چند تا دونه ای رو گذاشتم که بافت کور کردنش رو نشون بدم. ببینید اول از همه که این نخ باید زیر قرار بگیره. ببین میل رو میکنید تو دونه اولی. خب بعد دونه دوم رو از زیر دونه اول به این شکل در میارید، اما رها نمی کنیدش، باید این رو ببافید. خب وقتی که بافتیم 2 تا دونه رو در میاریم و بعد یکم سفت میکنیم و بعد این کار رو دوباره تکرار میکنیم. دونه رو میندازیم روی میل این سمت، دونه دوم رو از زیر دونه اول در میاریم و میبافیمش و بعد اون رو سفت میکنیم. خیلی سفت هم نکنید، بافتمون خراب میشه. پس دونه دوم رو از زیر دونه اول در میاریم و میبافیم. دونه دوم رو 2 تاشو رها میکنیم، میکشیمش. دونه دوم رو از زیر دونه اول و بعد اون رو میبافیم. به همین شکل تا انتها ادامه میدیم. به این روش که کور بکنیم حاشیه‌مون رو نگاه بکنید. حاشیه‌مون دقیقا مثل همین بافت رکن هستش. دونه دوم از زیر دونه اول در میاد، بافته میشه و بعد سفت میشه. و آخرین دونه رو هم به همین شکل انجام میدیم. ببینید به این شکل انجام میدیم و بعد اون رو نخش رو قیچی میزنیم. الان کور کردیم، به این شکل در اومد. حالا باید 3 تا به این شکل ببافیم. ببینید 1 2 تاشو من بافتم، دوختم. 2 تا برای سرشونه میخوام که این قسمت اینو من انجام دادم، دوختم و این قسمت رو گذاشتم که با هم ببافیم و دوختنش رو بهتون بگم. و این هم برای این قسمت پیله، برای پیله لباس هست و 2 تا دکمه این سمت و این سمتش دوختم. برای این هم 2 تا دکمه دوختم. دکمه های لباس رو من دوختم. ببینید دکمه های لباس رو من دوختم. بعد یه قسمت دیگه جیب هستش که یه سمتش رو انجام دادم، سمت دیگهش رو با شما انجام میدم. خب حالا برای بافت این تیکه 10 تا دونه باید سر بندازیم. خب 10 تا دونه سر میندازیم. یه قسمت نخ رو بذارید برای دوخت و 10 تا دونه سر بندازید. 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
بعد از اینکه 10 تا دونه سر انداختیم 2 تا دونه رو از زیر میبافیم. 1 2 1 دونه از رو بافته میشه، بقیه دونه ها از زیر بافته میشه تا برسیم به 3 تا دونه آخر که دقیقا مثل همین سمت باید بافته بشه. الان 4 تا مونده. خب 1 2 3 تا دونه مونده. 1 دونه از رو میبافیم، این سمت قرینه این سمت دیگه، 1 دونه از رو و 2 تا دونه از زیر بافتیم. رج بعد دوباره 2 تا از زیر بافته میشه. این 1 دونه‌ای که از اون سمت از رو بود الان باید بافت سلانیک بزنیم، یعنی توی این سوراخ نه، توی قسمت زیرش. ببینید اینجا باید بزنیم و بعد دوباره بقیه دونه ها رکنه میبافیم از زیر و بعد بافت سلانیکمون رسیدیم و بعد 2 تا دونه هم از زیر. به همین ترتیب باید انجام بدیم تا 20 تا بافت رکن داشته باشیم. 2 تا از زیر، اینجا دوباره از رو میشه، زیر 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 زیر، پنسمونه از رو، 2 تا از زیر. دوباره رج بعد، یعنی دقیقا مثل همون پنسه‌ای هستش که توی لباس میبافتیم. 2 تا از زیر، بافت سلانیکه، این سوراخ زیری رو میزنیم، بقیه دونه ها از زیر زیر زیر، اینم به این صورت، زیر زیر و خب پس همه ی دونه ها شد رکن، فقط به غیر از این دونه سومی و این دونه، خب که 1 رج از رو بافته میشه و 1 رج به صورت سلانیک بافته میشه. بعد این قسمت روی کار هستش. الان 1 2 تا بافت رکن داریم، باید این رو همین شکل ببافید تا 20 تا بافت رکن داشته باشیم و بعد این رو کور بکنید. الان من این 20 تا بافت رکنم رو انجام دادم، دکمه هاش رو دوختم. شما باید 3 تا به همین صورت که گفتم ببافید و 1 دونه برای پیله پشت و 2 تا برای سرشونه که من 2 تا رو بافتم دوختم و این 1 دونه رو گذاشتم که با هم بدوزیم. ببینید من اول دکمه هاش رو دوختم و بعد وصل میکنم. نگاه کنید این قسمت آستینمون هستش. خب بعد این پیله‌ای هستش که وسط آستین هست و این پیله این پنسی هستش که وسط آستینمون هست و این هم که در انتها بافته بودیم، پنسایی که به وجود اومده بود. ببینید این رو دقیقا میذارید، این دکمه‌ای که من دوختم وسطه دقیقا میذارم وسط پنسم به این صورت و این تیکه این ور قرار میگیره، این تیکه هم این سمت قرار میگیره، یعنی اینجا 3 تا پنس هست، اینجا دقیقا به این شکل قرار میگیره و یکم نخ رو هم بیشتر بریدم، قیچی زدم، برای دوخت ازش استفاده میکنم که دیگه نخ وصل نکنم. ببینید این قسمت 3 تا بافت رکن انجام داده بودیم، 1 2 3 دقیقا این رو میذاریم پایین این 3 تا بافت رکن و به شکل ساده شروع میکنیم به دوختن. ببینید به این شکل کمش میکنیم.
بعد این رو میبرید پشت و نخ رو به این شکل انتهای نخ رو هم میچید. این قسمت پایین رو هم دقیقا مثل قسمت بالا دوخت میزنیم. ببینید این دکمه دقیقا میاد روی این پنسه وسط و بعد مثل بالا این رو میدوزید. الان رسیدیم به قسمت جیب لباسمون. نگاه کنید من یک دونش رو آماده کردم و دونه دوم رو با هم دیگه میبافیم. ببینید از قسمت پایین لباس شما 25 تا بافت رکن رو میشمارید. نگاه بکنید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 تا دونه. توی 26 شمی میل رو وارد میکنیم. ببینید اینجا 25 بود. بعد این قسمت ببینید این قسمت 25 اینجا ببین دونه هایی که اینجا هستش رو میگیرید. ببینید 1 24 تا دونه باید بگیرید. 2 تا 3 تا 4 تا یعنی مشخصه 4 تا 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 تا رو به این شکل گرفتیم و بعد حالا این رو باید نخ وصل کنیم و تقریبا 4 تا بافت رکن داشته باشیم باید ببافیم. یکم نخ رو اضافه تر وصل بکنید برای دوخت. خب. ببینید 2 تا دونه رو از زیر میبافید. خب 2 تا الان از زیر بافتیم. باید یه دونه از رو ببافیم. بقیه دونه ها تا برسیم به 3 تا دونه آخر از زیر بافته میشه. خب اینا رو میبافم. به این شکل تا برسیم به 3 تا دونه آخر. الان رسیدیم به این 3 تا دونه آخر. این رو از رو میبافم و 2 تا دونه آخر رو هم از زیر میبافم. خب الان برمیگردیم. دو تا دونه اول که از زیر 1 2 دونه بعد باید به شکل بافت سلانیک بافته بشه به این شکل و بعد بقیه دونه ها بافت رکن داره از زیر می بافیم به این شکل. یعنی دقیقا مثل همون بافت های قبلیمون هست تا برسیم به 3 تا دونه آخر. این 3 تا یه دونه رو باید ببافم. این 3 تا دونه آخر دوباره این از این قسمت زیر زده میشه، بافت سلانیک هستش و 2 تا دونه آخر رو هم از زیر میبافیم.
و بعد رج بعد ما باید به همین ترتیب ببافیم تا 4 تا بافت رکن داشته باشیم و بعد باید کور بکنیم. سومین دونه اینجا از رو هست، بقیه دونه ها از زیر بافته میشه. به این شکل این از رو بافته میشه و 2 تا دونه آخر از زیر. رج بعدم به همین شکل بافت سلانیکا رو انجام میدیم. این قسمت روی جیب هستش و باید 4 تا بافت رکن داشته باشیم و بعد کور میکنیم و من دوختنش رو نشون میدم. خب الان این جیب رو هم بافتم، 4 تا بافت رکن رو که بافتم این رو کور کردم و حالا با همین نخی که مونده ازش این قسمت و این قسمت رو باید بدوزم. ببینید چجوری میدوزم. از این قسمتی که یکم تو رفته شده باید به این شکل اول نخ رو از اینجا رد میکنم و بعد از این قسمت رو باید بدوزید. نگاه کنید به این شکل. این قسمتی که تو رفتگی درست شده رو ما میدوزیم. میدوزیم به روش ساده. و بعد نخ رو از این قسمت پشت سفتش میکنم از این قسمت. بعد اضافهش رو میچینم. خب این قسمت تموم شد. حالا قسمت پایین رو هم دقیقاً باید مثل قسمت بالا بدوزیم. خب این قسمت نخ این سمت هستش، داخل میبرم و دقیقاً مثل بالایی میدوزمش. از این قسمتی که تو رفته شده شروع میکنم به دوختن. بعد این رو از این قسمت پشت در میارم، یه بست میزنم اینجا رو. سوزن رو از این قسمت در میارم و نخم رو سفتش میکنم از همین پشت و اضافه نخ رو میبرم. ببینید جیبمون به این شکل در اومد، این و این یکی جیب. من درس های لباس رو به هم دیگه دوختم. قسمت آستین و قسمت بغل لباس رو دوختم
به این شکل در اومده. ببینید هم این قسمت پشت لباسه که برجستگی نداره و اینم قسمت روی لباس هستش و یکمش رو ندوختم که بهتون بگم چجوری باید دوخته بشه. ببینید من از همون نخهای اضافی که ابتدا سر انداخته بودم یک کمی رو کنار گذاشته بودم، از همون نخها استفاده کردم برای دوخت و الان این قسمت رو نگه داشتم که با هم دیگه بدوزیم. ببینید یه سری برجستگی ها بود که من گفتم که این قسمت های اول رو طوری ببافید که این برجستگی ها وجود داشته باشه، به خاطر اینکه بتونیم راحت تر دوخت بزنیم و دوخت تمیزتری بهمون بده. حالا این دو تا برجستگی هایی که روبروی هم هستش رو با هم دیگه به این شکل میگیریم و میدوزیم. این قسمت و این قسمت. این دو تا برجستگی ها رو یکی از این سمت یکی از اون سمت به این شکل دو تا دوخته میشه و بافتمون هم بافت تمیزی میشه. همینطور ادامه میدیم تا انتهای کار. به این شکل باید حواستون باشه که این رو مرتب بذارید که مثلا در انتها دونه اضافه نیاد. اینطوری این دونه آخر رو هم سفتش میکنیم به این شکل و این نخ رو هم که اضافه اومده از وسط این دونه ها ردش میکنیم و اون رو بعد میچینیم. ببینید یه بست میزنم اینجا و اضافه نخ رو میچینم. خب الان لباس ما به این شکل در اومده. این قسمت یقه لباس هست، این آستین که من این رو تا زدم، این آستین لباسه به این شکل در اومده. حالا من اندازه ها رو الان میگم بهتون که کلا چند سانت شده هر قسمت. ببینید اگر از قسمت یقه، یعنی از این قسمتی که 10 تا دونه کور کردیم، از اینجا من سانت بزنم تا پایین، ببینید تا این قسمت تقریبا نزدیک 40، آره دقیقا 40 سانت هستش. بعد این قسمت برای آستین، این قسمت 17 سانتی متر هست و بلندی آستین از این قسمتی که این رو دوختم، آستین رو تاشو باز میکنم که کل بلندیشو بهتون بگم، 33 سانتی متر هست و این قسمت پهنای لباسمون هست از آستین
تقریبا 32 سانتی متر است. بلندی یقمون از همین قسمتی که 3 تا بافت رکن انجام دادیم، بافت یقه رو یعنی شروع کردیم، 8 سانتی متر هست و چیز دیگه ای نمیمونه. دوستان این لباس رو امیدوارم که شما هم ببافید، لذتش رو ببرید. این لباس برای بچه‌های 2.5 تا 3 سال مناسب هستش. امیدوارم که لذت برده باشید و اگر خوشتون اومد ویدیو من رو لایک بکنید که لایک زدن شما باعث میشه که ویدیو در دید افراد بیشتری قرار بگیره و اگر میخواهید که آموزش های بعدی من رو که اون هم لباس کودک هست رو از دست ندید و با من همراه باشید سابسکرایبم کنید و شما عزیزان رو تا هفته بعد که با یه لباس زیبای دیگه که آماده میکنم براتون به خدای بزرگ میسپارم و امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید.